سلام بچه ها، امیدوارم که حالتون خوب باشه. باز یه جلسه دیگه من در خدمتتون هستم. امروز میخوام با رمزگشایی با هم دیگه صحبت کنیم. من دیدم چتاتون رو داشتین در مورد آزمون صحبت میکردین، خیلی خوبه که حالا صحبت میکنین. آزمون در سرتون هم فکرم بهتر شده به نسبت آزمون قبل، و خب باید همینجور روز به روز پیشرفت داشته باشین. یه تعداد بچه ها که اصلا نیومدن، یکم صحبت کنیم ببینیم که بچه ها بیان، اگه سوالی چیزی دارین بپرسید. بعد اینکه خب خدا رو شکر بچه ها نوشتین که راضی بودین، خوب بوده فنان، در رتبه هامون رو گفتین، رتبه هاتون رو یعنی گفتین. بله خیلی هم عالی. ببینید بچه ها، کتاب رفرنس ها رو دیگه من گفتم دیگه، هر جلسه ما میام دوباره تکرار میکنیم، ولی گوش کمپلکس و ایتیه حتما کار کنید. بحث توانه حل مسئله کتاب 5 و 6 رو کار کنید. باریکلا باریکلا به تک تکتون بچه ها. آره من دیدم در صدا رو و اینها، ولی خب هنوز این حد ایدئال نیست، هنوز باید بهتر شین. اول راه که نیست، یک ذره از اول راه اومدین جلوتر و باید بهتر شید دیگه. اینجوری نیست که مثلا بگیم خب ما الان دیگه این دفعه من ترکوندم پس دیگه من خیلی خوبم و دیگه نه. تو این باد یه وقتی خدای نکرده تو باد آزمون نخوابید. آزمون برای اینه که شما ضعفاتون رو پیدا کنید. مثلا من دیدم یکی از دوستان نوشته بود 15 تا غلط مثلا داشتم، چند تا غلط داشتم، چند تا نزده. ببینید چرا غلط زدین، چرا نزده زدین، نه چرا سوال بلد نبودین، یعنی چرا غلط زدین، چرا چی شده سوالی احساس می‌کردی بلدی زدی حالا غلط در اومده. مثلا من دیدم زین نوشتم 21 غلط، چرا من باید تو آزمون 100 سال 21 غلط بزنم؟ برین چک کنین بچه‌ها. بعد این که حتی اون درستاتون هم چک کنین، چرا درست زدین. خب یعنی هم نزده ها رو چک کنین که چرا بلد نبودین، برین یاد بگیرین، هم غلطاتون رو چک کنین که چرا غلط زدین، هم درستاتون رو چک کنین که چی شده که چرا من اینو درست زدم، آیا واقعا اون راهی که من رفتم با راهی که پاسخ دادم یکیه، یا نه من یه راه دیگه ای رفتم به طور اتفاقی شانسی سهوًا جوابم درست شد، یا نه واقعا راه هم خوب بوده درست بوده، حتی شاید بهتر راه پاسخ دادم من بوده و اینها. خب یه منچایی به من میگن بسنم ببخشی. خب بریم بچه ها شروع کنیم. میخوام در باره رمزگشایی امروز صحبت کنیم. یه سری سوالاتی هست با این تم تو جزوه‌تون، اون بخشی که مرتبط هست با رمزگشایی رو بیارید و با هم دیگه میخوایم شروع کنیم. ببین بچه‌ها نوشین کسی نیست برامون تحلیل کنه، کسی قرار نیست تحلیل کنه، خودتون باید تحلیل کنید. پاسخنامه رو باید بذارین کنار دستتون، پاسخنامه رو هم بذارین ببینین که کدوما رو چرا غلط زدین. کسی قرار نیست تحلیل کنه، باید خودتون آزمون رو، پاسخنامه تشریحیش هست، پاسخنامه تستیش هم، پاسخنامه پرسشنامه هم که هستش، باید ببینید چرا غلط زدین. کسی قرار نیست براتون چیز کنه. آه گفتین من سوال پرسیدم، خب دوباره یه پیام بدین، پیامتون بیاد بالا. من چون یه وقتای مثلا شروع میشه یهویی مثلا، بعد دیگه فرصت نمیدونم جواب بدم، حجم پیام زیاد میشه. اگه مثلا دوباره سوال چیزی دارین بپرسین. بچه‌ها میدونن معمولا اگه وقت جواب ندن دوباره سوال میپرسن، بعد دوباره جواب میدم، یعنی اون خیلی چیز نیست. من عذرخواهی میکنم اگه وقتی سوالی پرسین جواب ندادم. آقای مختارزاده گفتن اعتراض داریم، ما هم اعتراض داریم به این شرایطی که از همه اعتراض داریم جدایی از اون. بعد آه گفتین ساعت 3 شروع کردم، 4 و 20 دقیقه زمانشون تموم شده. حالا اینو نمیدونم چرا اینجوری شده. پاسخنامه تشریحی کجاست این استری؟ آه میگن پاسخنامه تشریحی رو پاسخنامه تشریحی رو امشب هم روی پورتالتون هم روی کویز 24 میذارن که برین ببینید. پاسخنامه تشریحی هم اوکیه. بعد پاسخنامه تشریحی هم که گفتیم سوالاتون رو دیگه، اون بالا هم که هیچی. اون آقای مختار زاده هم که میگین من مشکل داشتم، اونو باید مؤسسه پیگیری کنین. بعد همین دیگه، سوال دیگه ای که نمیمونه.
ببینید بچه ها، توی بحث رمزگشایی چند تا مورد مهمه که خب شما دقت کنید. حالا کدها، کدم بهش میگن رمزگشایی هم میگن، خلاصه ما باید بتونیم این کدها رو باز کنیم دیگه. ببینید بچه ها، چند تا چیز مهمه. اینه که سعی کنید اگر سوالهایی حرف مشترک داره، اول حروف مشترک رو بیدن. مثلا میتونید سوال شکلاری که اینجا ما داریم، خب مثلا اگه دقت کنیم، این مثلا x دو جا اشتراک داره، یعنی x دو بار تکرار شده، ولی مثلا بقیه حرفا تکراری نیستن. خب پس بگردین دنبال اونایی که تکرارین، حروف مشترکا رو بدین، ببینید چرا اون مثلا دو تا شکل باید براش x اومده باشه به عنوان مثال. پس دنبال این حروف مشترک بگردین. این توضیحاتی که میدم بچه اول گوش بدین، بعد شروع میکنیم به حل سوالا. بعد حالا این ویژگی مشترکی رو پیدا کردین تو مثلا دو تا شکل، بعد ببینید حالا چرا مثلا اگه تفاوت دارن، چرا حالا این دو تا شکل با هم تفاوت دارن، یا چرا این سه تا شکل اگه سه تا حرف مشترک دارن با هم دیگه، مثلا A تو هر سه تا تکرار شده، حرف بعدی مثلا یکی X، یکی Y، یکی Z، چرا حالا این X و Y و Z اومده. پس اول دنبال شباهت ها بگردین، بعد دنبال تفاوت ها. عمده سوالاتی هم که مطرح میشه به این صورتی که مثلا الان اینجا که اومده، الان سوال ما مطرح کردیم، چهار تا چیز دادیم، شکل دادیم، شکل پنجم رو خواستیم. حالا در ادامه بریم، متن اومده، اون متن اینجوریه که خب باز به طریق دیگه این مطرح کرده و این سوالات رمزگشایی که اینجا کار می‌کنیم یه خورده لولش از جلسات قبلی ساده‌تره، یعنی به اون شدت سخت نیست، ولی سوالات سختی هم میشه رمزگشایی مطرح کرد. بعد گفتین چند بشه درصدمون خوبه. من حقیقت نهما رو نگاه کردم، درصد دیروز با بچه‌ها صحبت کردم، گفتم درصد بالایی که درصد بالترین درصد فکر کنم 60 خورده ای بود. درصد شما رو الان یادم نیست بچه‌ها، واقعیت بذارین یه لحظه من نگاه کنم ببینم که چی بوده، چیزی که مد نظر من بوده و چیزی که شما تو آزمون زحمت کشیدین زدین، ببینیم چقدر تفاوت داشته. نشانی شو خب تو پایه ششم درصدا رو نزدن، نزدین نه؟ میگیم به من بالترین درصد آزمون چند بوده؟ 73 و 67. پایین ترین میانگین چند بوده؟ نداری؟ 20 های اول 20 همی چند بوده؟ آها. خب چیزی که بچه تو آزمون من میدونم، حالا درصد بالای مثلا 60 بالای 55 خوبه، بعد با توجه به آزمونی که بود و درصدی که الان گفتن نفر اول زده، منتها الان گفتی نفر 20 هم چند بوده؟ 44 و خورده. یعنی ببینید حتی نفر 20 هم آزمونش شاید درصد خیلی قابل قبولی نبوده از لحاظ اینکه خیلی خوب باشه، نمیگم که مثلا چیزی، یعنی من بالای 55 رو خوب و خیلی خوب میبینم، از 55 به پایین رو میگم باز باید هنوز تلاش کنی، هنوز باید با جدیت و با قدرت تلاش کنی. چون الان درصد رو گفتن به خاطر همین گفتن. آره ببینید بچه ها، پس این رو در نظر داشته باشین که مثلا تو این آزمون الان شاید مثلا 20 نفر 18 نفر اول فقط خوب بودن، بقیه هنوز باید تلاش کنید، هنوز باید سوال زیاد حل کنید، احتمالا یه جاهایی هنوز مشکل هست، شاید ممکن نفع آزمون دادنتون باشه. البته این درصدی هم که من میگم مال وقتی که آزمون کتبی باشه، آزمون به صورت آنلاین بوده دیگه، درسته؟ یه خورده فرق میکنه دیگه، چون خب خودتون میدونید برگه و ورق کاغذ که کنارتون باشه و شرایط آزمون باشه. یا خاص من الان میگم بچه‌ها مثلا لپتاپو باز میکنن، با همون لباس تو خونه میشینه آزمون میده مثلا، بعد مثلا مامانش براش میوه میاره، شیرینی میاره، بعد یه دو دقیقه میره میوه شیرینی میخوره، دور برمیگرده آزمون میده. این که آزمون نیست بچه‌ها دیگه، خب این سرگرمیه، یه جور فیلم دیدنه دیگه. آزمون باز کردی، حالا دو تا سوال هم حل کنیم، این واسه چیزی هم بخوریم و دو سوال حل کنیم. یکم شرایط آزمون هم تأثیر داره، یعنی شاید مثلا این
مثلا 73 یا 71 که گفتین بالاترین درصد بوده 73، مثلا شاید در اصل باید میبود مثلا 83 که خب درصد معقولیه برای آزمون تیزوشان. این آزمون هم نکنم نزدیکتر بود به سوالای آزمون تیزوشان. من سعی کردم توی سوالای آزمون سوال سرعتی هم بذاریم که سرعت و دقتتون هم یه سنجشی بشه. نمیدونم اگه تو اون بخشا مشکل دارین بریم بحث سرعت و دقت کتاب کمپلیت یا کتاب ایتی رو حتما کار کنید. بعد گفتین میوه شیرینی که نه لباس تو خونه چرش کن. ببینید بچه شرایط آزمون رو باید برای خودتون مهیا کنین، یعنی شما فردا که میخواین آزمون تیزوشان بدین باید با طبعاً با لباس تو خونه، مثلا نمیدونم من تو خونه ممکنه مثلا یکی با تیشرت و شلوارک بره، تیشرت شلوارک نمیره سر جلسه آزمون طبعاً، حداقل یه شلوار میپوشه، حالا شاید شلوارشی بپوشه ولی مثلا تیشرت و شلوارشی میره سر آزمون، بعد ماسک میزنه میره سر آزمون. سعی کنید اینا رو هم برای خودتون شبیه سازی کنید. حالا شما سال اولتونه هنوز با این روالا خیلی آشنا نیستین، ولی سعی کنین که این کارا رو انجام بدین، یعنی مثلا قشنگ ماسک بزنین پشت سیستم آماده، به محض اینکه آزمون شروع شد شروع کنین به حل کردن، بعد مثلا کسی براتون چیزی کسی در نزنه، اگه کیکی چیزی مثلا میخوان قبل آزمون تهیه کنین کنار دستتون بذارین، همه اینا رو سعی کنین دقیقا مثل آزمون شبیه سازی کنین. نفر 18 خوبه گفتین، نفر 18 خوبه. ببینید بچه‌ها اصلا کلا من گفتم درصداتون خوبه، یعنی پیشرفت داشته، همین پیشرفته خودش خیلی خوبه و این نشون میده که دارین تلاش میکنین. این تلاش رو ادامه بدین، خسته نشین، این خیلی مهمه. یکی همین که اگه میبینین بقیه مثلا ممکنه یکی بگه مثلا من که مثلا دوستم تلاش نمیکنه، نمیدونم فلانی اینجوری نمیکنه، من خیلی تلاش، من خیلی درس خوندم، من خیلی خوبم تو مدرسه و من اولم، نمیدونم فلانی، نه اینا رو بذارین کنار. تو مدرسه‌تون شاید اول باشین ولی شاید توی مثلا استان مثلا شاید 3000 باشین. خب پس ببینید تو مدرسه خیلی ملاک نیست. وقتا من میبینم بچه میگه من یه شاگرد اول کلاسم، اون شاگرد اول کلاستونی، شاید شاگرد اول مدرسه نباشی، شاید شاگرد اول ناحیه نباشی، شاید اول گرهر شهر نباشی، مثلا اینا هستش دیگه. بخاطر همین همیشه تلاش کنید، همیشه در حال تلاش باشین، در حال کسب علم و دانش و تجربه، بعد این نتیجهش رو ثمرش رو خواهید دید. حالا نمیگیم صرفا آزمون تیزوشان، نه، شما از آزمون تیزوشان اولین آزمون مهمیه که دارین تو زندگیتون شرکت میکنید علاوه تحصیلی، بعد آزمون های دیگه همینجور خواهد اومد که خب شرکت میکنید. بخاطر همین اینو جدی بگیرین و سعی کنید که خوب باشه. گفتیم با شرایط کردی نه دیگه، ببینید بچه اینجوری نباشین دیگه، سعی کنید شرایط آزمون رو برای خودتون مهیا کنید. خیلی خوب، 17 خوبه، 18 هم خوبه. آره میگم مثلا شرایط آزمون آنلاین مثلا شاید درصدی که من گفتم 55، شاید مثلا 45 حتی 40 به بالا هم خوب بوده. میگم خیلی نمیشه، من خودم مثلا خیلی ارتباط برقرار نمیکنم معمولا با مثلا، هنوزم مثلا بچه ها برام سوال میفرستن یا مثلا سوالی رو مثلا توی چیز میدم، خب همینجا میتونم روی تبلت حل کنم، ولی خب میام رو قلم کاغذ حل میکنم چون راحت تره برام، با این با قلم کاغذ حل میکنم. این یه چیزیه که دیگه عادت کردم. حالا شاید بعدها مثلا تغییر، شاید همین نسل شما مثلا اینجوری باشه که نه مثلا توی تبلت رو نمیدونم توی کامپیوتر و اینا راحت تر بتونین حل کنین، ولی خب نسل ما اینجور عادت کرده با قلم کاغذ کار کنه. به خاطر همین اینو در نظر داشته باشین. میگم به خاطر همین شاید مثلا درصد بالای 40-45 هم درصد خیلی عالی حساب بشه، ولی دیگه درصد مثلا کمتر از 30 خیلی خوب نیست واقعا و باید خیلی تلاش کنین بچه ها، خیلی تلاش کنین. من نمیخوام ته دلتون رو خالی کنم یا ولی دارم میگم که تلاش کنین. همه این حرفایی که دارم میزنم تهش به این میرسه که تلاش کنین، تلاش کنین، تلاش کنین. ما کنارتون هستیم، ما خواهم تا روز آزمونتون هستیم، هم اینجا هم مسئله آرمان هستیم، هم کانال تلگرام هستیم، هم جای دیگه پیام خواستیم بدین هر چی بود سوالاتون رو بپرسین، هیچ اشکالی نداره. حالا یه وقتی هست اگه می‌بینین مثلا من جواب نمیدم دوباره سوالاتون رو مثلا یه پیام بدین که سوالاتون بیاد بالا دوباره بعد کنیم و این داستانا. آها خیلی خوبه، خانم فرزان گفتن که من شرایط آزمون رو دارم همیشه و چون خانم معلم هستن و اینها. خب چرا ماسک هم سخته واقعا؟ واقعا آزمون دادن با ماسک سخته، زندگی با ماسک سخته، آزمون دادنش بکنم. خب همه این حرفا رو زدیم بچه ها، پس حالا گفتیم که توی کد ها و اینها بگردین دنبال حرف مشترک، عدد مشترک،
و این داستان ها، و بعدش هم شروع کنید به اینکه چه چیزایی چرا تفاوت ایجاد کرده. خب با همه این تفاصیلی که گفتیم، تفاصیلی که صحبت کردیم و حرفایی که زده شد، حالا بریم شروع کنیم سوالا رو. بچه‌ها زحمت بکشید سوال یک رو تا ساعت 6:50 مثلا 2 دقیقه وقت دارید، 6:52 دقیقه جوابش رو من بفرستید. خب تا بچه سوال رو حل کنید. خب بچه من درصداتون رو داشتم میدیدم، درصدهای خوبی بود. نزدیک بود. خب گفتین گزینه بین شک داشتین، بعد دیگه همه رو سه. الان فکر کنم متفقا بین چیزی که سه میشه. خب ببینید بچه ها، تو این سوال من گفتم اول بگردین دنبال شباهت. من نگاه میکنم تو این چارتا، میبینم که مدادمون بس نیست قلممون. تو این چارتا اتفاقی که میفته چه؟ یه ایکسی مشترکه اینجا و اینجا، درسته؟ چه شباهتی بین اینا هست؟ خب میفهمم که ایکس یعنی چی؟ یعنی چار زل ای. پس با این تفاسیر حرف اول نشون از تعداد اضلاع میده. پس این که مثلث وای داره، اینم باید وای داشته باشه. خب حالا بعد نگاه میکنم میگم این سیه، حرف دومش این ایه، نگاه میکنم این بیه، این دیه، بعد میبینم اینها بینشون یه خط فاصله هایی هست. سه تا فاصله داشته باشه میشه سی، دو تا داشته باشه میشه بی، چهار تا داشته باشه میشه دی. میگم پس حروف الفبای انگلیسی A B C D E F. خب این یکی چند تا داره؟ یکی، دو تا، سه تا، چهار تا، پنج تا. پنج تا میشه مثل این، مثل این کناریش، پس میشه Y E، میشه گزینه سه. خیلی ساده و راحت حلش کردین.
خب باریکن الله همه درست حل کردن. خب بریم سوال دو. سوال دو رو بچه ها باز نگاه کنید ببینید که این چی میشه. ساعت 6:58 وقت داریم. خب گزینه دو گفتین. آها. خب گزینه دو سه چهار هم البته داریم. خب دو بیشتر گفتین، سه چهار هم داشتین دیگه، اینو مونه نداره، چهار هم بود سه بود و دو. خب ببینیم بچه ها تو این شکل چیز اتفاقی که افتاده اینه که ما الان چیزی که باز میخوام ببینیم مشترک هست، میبینیم که خب دو تا آر ما مشترک داریم، دو تا تی هم مشترک داریم. اگه نگاه کنید توی شکل، تی هایی که الان مشترک هستند و آری که مشترک هستش، ببینین اتفاقی که میتونه تو اونایی که تی مشترکه میشه اولی و سومی دیگه، فکر میکنم آره تو اولی و سومی تی مشترکه، آر هم توی اولی و دومی اومده. حالا اول رو تی صحبت کنیم یکم. ببینید تی که حرف مشترک مونده که اینجا قرار گرفته، خب میبینیم که
فلش خب توی هر چهار تا یه فلشی اومده و هر چهار تا هم یک دایره دارن، یک مثلث دارن تو هر چهار تا سوره. حالا ببینیم تو اون تیا چی مشترکه. تو تیا چیزی که مشترک من دارم میبینم اینه که یه دایره ای هست که سفیده و بالا هم اومده. حالا جهت فلش تو یکیش برعکسه، تو یکی دیگه متفاوته دیگه، درسته؟ خب بچه ها گوش کنین که چیز نمارد، چون من دارم چت دارین میکنین. خب حالا وقتی که همچه اتفاقی میفته، ما داریم ببینیم دیگه تی اگه باشه باید دایرمون، دایره سفیدمون بالا باشه دیگه. خب با این حساب این اتفاق نشون میده که مثلا تی دایره بالای مثلثه و مثلا الان توی دومی که مثلا دبلیو، دبلیو نشون میده که دایره باید پایین مثلث باشه. پس اینجا توی شکلی که ما داریم که دایره پایینه، من باید دبلیو داشته باشم. پس از رو همین حل شد، اصلا نیاز نیست بقیهش هم نگاه کنیم. ببینیم تا اینجا تی اومده، اینجا هم تی اومده. چیزی که تو این دوتا مشترک من دارم میبینم این دایره سفید است که بالاست. اینجا دبلیو اومده و اینجا دایره سفید پایینه. اینجا دایره اومده پایین اومده، پس باید دبلیو باشه آخرش. حالا دو گزینه، فقط همین گزینه دویه که دبلیو داره. حالا بذاریم بقیهش هم چک کنیم. بعد ببینین جهت فلش رو، ببینین این دوتا جهتاشون بالاست، وسطش آر داره، این اس داره، جهتش پایینه، پس اینم که پایینه باید اس داشته باشه. بعد پی بشه به رنگاشونی، چون ام داریم، ان داریم، پی داریم. ان یعنی که مثلا مثلث مشکی و دایره سفید، این دایره سفید و مثلث مشکی در واقع اومده که خب یکسانه، باید مثلا مثل هم می بود، خیلی شاید نشه بین استناد کرد، ولی خب شاید مثلا رنگ هم رنگو بشه گفت دیگه. مثلا رنگ هم رنگا اگه پی باشه، پس اینم باید بشه پی اس مثلا دبلیو. حالا جدا از اون اصلا پیش هم مهم نبود، همون اس دبلیوش برای ما کافیه. پس میشه گزینه دو. و همرنگی رو میشه استناد کرد، منتها چون که اون اولی هم با هم تقریبا همرنگ، حالا همرنگ نیستن ولی اسماش فرق میکنه، جفتش اگه این بود بهتر. خب سوالی هست بچه ها؟ خب سوال که نبود، با من این مطمئنین؟ آره مطمئن، آره با من این که من مطمئن. خب بریم سراغ سوال 3. سوال 3 از 7:03 دقیقه است تا 7:05 دقیقه. خب خیلی زود مثل که بعضی حل کردن سریع. خب از جایی که خب دیگه همه جواب دادین، من بگم ببینین بچه ها توی این سوال باز علامت سوال گفته کدوم به جای علامت سوال چی میاد. ببینین باز میگیم چی مشترک داریم. ببین تو همش ما ام مشترک داریم، تو همش، توی این دوتا اوی مشترک داریم. خب توی این دوتا که اوی مشترک داریم،
تو این سه تا هم که M مشترکه، بعد N هم تو این دوتا اومده، تو این و این. از اینا میشه نتیجه گرفت که Nمون یعنی این که مثلث جلوی مربع باشه، Omون یعنی این که مربع سفید باشه، بعد اون یکی دیگه هم که M بود که مشترک بود، اینه که مثلث هاشور خورده باشه، هاشور خورده باشه. خب اینجا مثلث اون مشکیه، خب N و O رو باید داشته باشیم. چرا؟ چون مربع سفیده، O باید داشته باشیم، O هم آخر میاد، بعد N هم که وسط میاد باید بیاد. اینجا رو نمیدونیم چی میاد. خب N O کجا داریم؟ فقط گزینه دویه. پس N S هم به این معنیه که این مشکی باشه، مثلث اگه مشکی باشه S میاد، که خب دیگه نبوده توی رمزگشایی ما. ما این تیکهشو تشخیص دادیم و با تجربه گزینه ها میشه گزینه 2. بریم سوال 4 از اونجایی که خب همه جواب داده بودید. خب اینجایی که همه دارن رو 4 صحبت میکنن، پس ما هم رو 4 صحبت کنیم، احتمالاً جواب 4 میشه. ببینید بچه ها، تو این دوتای اول باز ببینید مربع، این دوتا دایرن، بعد ببینید حرف اول اینا A، حرف اول اینا B. پس حرف اول نوع شکل رو مشخص میکنه. پس اینجا که من مثلث دارم، بعد این C رو بردارم، پس میشه C. خب بریم سراغ حرف دوم. این ایکس داره، این ایکس داره، مشکی انجفتشون. این وای داره، این وای داره، هاشوراش مثل همه. این زد داره، پس این هم باید زد باشه، چون هاشوراش اینجوری اینجوری خطیه، خطای موازی. پس میشه سی زد. خیلی سوال ساده. بریم سوال 4-5. این رو تا 7:11 دقیقه زمان داریم بچه. سال 10 گفتیم، قرار است که 10 نرسیم، مثلا سال 5ی. خب هنوز زمان دارید، من به بقیه بچه ها که دارم فکر میکنم.
گفتین چند نفر شرکت کردن؟ الان این اصلا نیستم من بپرسم بچه ها، نمیدونم چند نفر بوده، ولی فکر کنم جامعه آماری زیادی، حالا دقیقا من نمیدونم، من چون اطلاع ندارم. خب ببینید بچه ها، باز این یکی نگاه کنین، من نگاه کنم چی مشترکه، میبینم تو این دوتا N مشترکه، تو این دوتا M مشترکه، چه اتفاقی افتاده؟ مونتا میبینم که اگر این شکلی باشه N، اگر این شکلی باشه M. خب اینجا که این شکلیه پس من باید N داشته باشم. خب بعد بریم سراغ خطا. خطا اگر این شکلی باشه، یعنی دو تا خط موازی بالا به بالا باشه، زد البته نه فرق کنم، منظور از زد اینه که این خطا در به این شکل باشن، حالا یعنی یه خورده بد شد، این دوتا رو اگه ببینین منظور من شد متوجه شد، این که زد داره اینم زد داره، نگاه کنید بچه ها، این خط موازیه نزدیک به این کلاهک هست، اینم دقیقا همین جوریه، و این اگه مثلا یه آدمی باشه که پاهاشه، این پایینش هم خط موازی پایین پاهاشه. بعد این دوتا هم اگه ببینین مثل هم، من نگاه کنید وای داره وای داره، پس این که الان این کنارش اومده این دقیقا مثل این میشه، پس میشه NX، پس میشه گزینه 3. این رنگ زردمون خوب نیست. خب سوال 5 شد گزینه 3، بریم سراغ سوال 6 و 2 دقیقه زمان. خب ببینیم بچه ها، باز این یکی اتفاقی که افتاده چیه؟ من میدونم باز مشترک چی دارن؟ میبینم که این دوتا F دارن جفتشون، چی توشون مشترک؟ یه دونه خط اومده، پس خطا نشون میده خب اینجا که دوتا خط اومده مثل اینه، پس باید E داشته باشیم ما، پس یا تعداد قسمت ها رو هم میشه بگیم، چون این دو قسمت میشه این 4 قسمت میشه، میتونیم بگیم هم تعداد قسمت ها هم نوع چیز هم خطایی که اومده. بعد قسمت دیگه ای که مشترکه بخوام پیدا کنیم، این S داره، این P داره، این T داره، این Q داره، میبینین نوع شکل هم فرق میکنه، تنها شکلایی که شبیه همن این دوتان، بزنیم به رنگ دیگه بگم بهتون، این دوتان دیگه، اینو این تقریبا 4 زل این، پس میشه E T، میشه گزینه 1. بریم سراغ سوال 7. سوال 7 رو باز یکم زمان بدیم که حل کنید. خب. سوال 7
سوال هفت. خب بریم سوال هفت که برسیم اون سوالای دیگر هم حل کنیم. خوب خوشحالیم بچه ها، باز این جلسه سوال های کم ساده تره دارین حل میکنید، این هم رویتون باز شده. خب هفت گفتین، دو چهار ببین بچه ها، من باز باید بگردم که چی مشتر. ببین اینجا من سه تا شکل دارم و دو تا حرف انگلیسی. خب بیام بگردیم ببینیم چی توشون مشترکه. حرفا رو اول انتخاب کنیم، شاید بد نباشه. مثلا نگاه کنی این دوتا N اومده. خب N یعنی چی؟ چی تو این دوتا مشترک داریم؟ یکی اینه یکی اینه. پس میفهمیم شاید که نه، قطعاً. چرا؟ از این یکی دیگه، از این دوتا. ببینید اینجا هم کیو داره. چی تو این دوتا مشترکه؟ باز همین. پس میفهمیم این حرف دومیه مربوط به شکل سومی است انگار. پس اینجا که ما یه دونه 6 ضلعی داریم، بر اساس این ما باید یه دونه N بود، کیو بود، پس اینجا با مثال باید P داشته باشیم دیگه. این که از این. حالا بریم ببینیم که اون حرف اولمون چه ربطی داره، کجا مشترک داریم. باز این دوتا میشن، این دوتا حرف اولشون مشترکه. خواه حرف اولشون مشترک، چی اشتراک دارن؟ این اولیه است باز که زبدره. پس میفهمیم که مربوط به اولیه باید باشه. اینجا اولی 6 ضلعیه، اگه اولی 6 ضلعی باشه، آها این هم خیلی خوبه. این دوتا رو اگه نگاه کنین، آر اومده، اولیشون هم دقیقا 6 ضلعی مثل همه، پس میشه R P، میشه گزینه 4، پس میشد R P. درست شد؟ پس اصلا اون دومی شکل وسطی اصلا علکی بود کلن، چون که دو تا حرف به ما داده بود، گمراه کننده بود. خب سال 8 رو بخونید. سال 8 متن کدگذاریه. سوال 8 رو بخونید بعد بریم سوالاش جواب بدیم. این جزوه رو دارین دیگه، اگه جزوه ندارین که از این تخته عکس بگیرین که داشته باشین، چون که الان میخوام بریم اون سوال 8 و اینا رو حل کنیم. 8 به بعد یک زمانی بدم تا 7:20 دقیقه، یه دقیقه گذشت شد 12 دقیقه. پی دی اف جزوه رو، بله این چیزی که من حل میکنم، میزنن تو پورتال. خود جزوه رو هم که دارین دیگه بچه ها. خب بچه این هورا چیه دیگه؟ درست میگین، باز باید جلسه بعد یه سری سوال بیارم که این هورا کمتر بشه. یه نکته ای هم هست، جلسه بعد اون احتمالا آزمون داریم، حالا من هماهنگ کنم خبر میدیم بهتون که به چه شکله. یه آزمونی رو حالا یا یکی دو ساعت قبل کلاس میذاریم، اون سوالا رو جواب بدین، سر کلاس سوالا رو حل میکنیم از همین مباحثی که با هم دیگه کلاس داشتیم.
خب بچه ما سوالا رو به ترتیب میریم جلو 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 بریم فایده نداره. خب چت بدون ارتباط به کلاس هم نداشته باشین، فقط اون گزینه که من میخوام بگین. خب حالا بریم سراغ اینا رو خوندیم، بذارین یه بار منم بخونم. بچه چیز اضافه تر نگین، خب بذارین که من ببینم بچه ها چی میمیسن. چت نکنید علکی. گفته با توجه به زیر به سوالات 8 تا 14 پاسخ ده. یک شرکت تولیدی برای کدگذاری تولیدات خود از حروف A, B, C, D و E استفاده میکنند. هر کد حداقل شما پس هر کد باید حداقل دو حرف داشته باشه. از چپ به راست خونده میشه، من یه فلش اینجوری میزنم و میتواند از تکرار یک حرف نیست تشخیص، میتونه حروف تکراری هم باشه. در تشکیل با شرایط رایجه. اگه A بیاد A نمیتونه حرف اول باشه. من اینا رو شماره میزنم، 1 2. B اگر در کدها بیاد باید بیش از یه بار بیاد. 3. C حرف آخر یا این ما قبل آخر بوده بچه ها، ما قبل آخر. پس C حرف آخر یا ما قبل آخر نمیتواند باشه. این آخرش رو پاک کنم چون ما قبل همون آخرش رو نوشتیم. بعد دی در کدهایی که آ در آنها به کار رفتن باید بیاد. ای نمیتونه آخرین حرف باشه مگر اینکه بی وجود داشته باشه. 5. پس من اینا رو شماره زدم، 1 2 3 4 5. حالا بریم سراغ سوالا. سوال 8 رو و 9 رو بچه ها برای من حل کنین. آزمون بچه یه آزمونی رو قبل از کلاستون توی پورتالتون شاید بذاریم، شما باید حلش کنین. بعد حل که کردین ما سر کلاس حل می‌کنیم. حالا شاید تو آزمون سامانه آزمون رو بذاریم، من صحبت کنم واسه به چه شکل میشه. آزمون رو بدین که ببینم که این مباحثی که خوندین چقدر بلدید. بچه سوال 8 و 9 حل کنین در قالب مثلا بزنین گزینه 2 گزینه 3 مثلا، یا بزنین گزینه 3 گزینه 4، یا بزنین G2 G3 مثلا، اینجوری بر من بمیزین چون دوتاشو با هم حل کنین. 8 و 9 رو آها مرسی خانم فروزان. خب ببینید بچه ها، گفته کدام یک از حروف زیر می تواند بعد حروف بهی قرار بگیره و یک کد سه حرفی تشکیل بده. پس بهی هست، یه حرفی ما باید اینجا
بیاییم بریم شرط ها رو بخونیم. خب شرط ها میگفت ای نمیتونه آخرین حرف باشه مگر آنکه بی وجود داشته باشه. خب اینجا از حرف آخر نیست، حرف وسطه یا ماقبل آخره. شرط بی میگه اگر در کد ها ظاهر شود بی، باید بیش از یه بار بیاد. خب اینجا یه بار اومده، کدمون هم سه حرفیه، پس باید اینجا دوباره بی بیاد که دوبار تکرار بشه، پس میشه گزینه دو با توجه به شرط شماره دو. این دایرهایی که میکشم شرطه بچه، با توجه به این شرط ها، شرط ها رو اینجا شماره گذاری کردیم دیگه، 1 2 3 4 5. خب پس این که از سال 8 درست شد. بریم سراغ سال 9. فقط با حروف آ ب و سه چند کد دو حرفی با رعایت شرایط فوق میتونن تشکیل داد. رعایت شرایط فوق منظورش همین شرط هاست دیگه، همین 5 تا شرطی که اینجاست، اینا میشه رعایت شرط های فوق. خب اگر ای بیاریم، گفته ای نمیتونه حرف اول باشه، پس ای باید حرف دوم باشه، درسته؟ اگه ای بخواد بیاد، ای باید حرف دوم باشه. حرف دوم اگه باشه، چهار شرط، چهارمون میگه دی در کدهایی که آ در آنها به کار رفته لازمه، پس باید اگه آ میاریم ما باید دی هم بیاریم. خب ما که دی نداریم، ما ای بی سی داریم، پس اصلا با آ نمیتونیم کد تشکیل بدیم، چون آ حرف اول نمیاد، حرف دوم بیاد با حرف اولش دی باشه که نداریم. اگه بی حرف اول بیاد حرف دوم، خب ای که نمیشد سی، سی نمیشه بیاد. چرا؟ چون اگه بی میومد با توجه به شرط دو باید دو بار تکرار شهد دقیقا، پس میشه دو تا بی، پس این میشه یک جواب فعلا. با سی چی؟ با سی میتونیم بسازیم. شرط سی چی بود؟ سی گفته حرف آخر یا ما قبل آخر نمیتونه باشه. خب تو یک حرف دو حرفی سی هر جا بیاد، اینجا حرف آخره، اینجا ما قبل آخره، پس با سی هم نمیتونیم بسازیم. پس کلا یه دونه کد دو حرفی میشه با حروف ای و بی و سی ساخت. درست شد بچه ها؟ پس شد 8 شد گزینه 2 و 9 شد گزینه 1. خب بریم سراغ سال باز بچه 10 و 11 رو حل کنین، جوابشو به اون شکلی که گفتم برای من بفرستید. خب گفتین 10 4 11 1.
بله، من اولم شروع کردم گفتم مبحث رمزگشایی شما دقت کنیم به شباهت ها، بعدش تفاوت ها، سوال ها حل میشه. ما منظورم به خاطر همین سوال های خورده ساده تره به نسبت شاید مباحث قبلی مون. بچه سوال 10 گفتین غلطه. به به، خب پس دوستاتون دارن اشتباه جواب میدن دیگه. خب ببینید بچه، سوال 10 گفته B E C B. خب دو تا B که داریم، E و C هم که داریم، بریم شرط ها رو نگاه کنیم. آها، شرط سه مونی که C حرف آخر یا ما قبل آخر نباید باشه. خب اینجا C حرف ما قبل آخره، پس این غلط با توجه به شرط سه. این غلط، سی حرف ما قبل آخر. تو این دومیه دی سی آ ای، ای حرف آخر نمیتونست باشه مگر اینکه بی داشته باشیم. خب اینجا بی نداریم، پس ای نباید حرف آخر باشه، پس با توجه به شرط 5 هم این غلطه. خب سمون و چهارمون، سمون رو بریم نگاه کنیم شرط ها رو. آها، شرط بود که A نمیتونه حرف اول باشه، اینجا A حرف اوله، پس این با توجه به شرط 1 رد میشه. اما چارمون، E میتونه حرف آخر باشه به شرط اینکه B اومده باشه، که B اومده، B باید دوبار میومد. C هم شرطش این بود که حرف آخر یا ما قبل آخر نباشه، که نیست، پس گزینه 4 درسته. پس 10 که شد گزینه 4. 11 جمعاً چند کد سه حرفی که از تکرار رو فر یک سنتر میتوان ساخت؟ یعنی چی؟ یعنی آیا میتونیم AA BB CCC DDD و EEE بسازیم؟ خب من شرط ها رو بیارم برای خودم اینجا که بخونم. A نمیتونه حرف اول باشه، A نمیتونه حرف اول باشه، پس این نمیشه. B اگه بیاد باید چند تا ازش بیاد؟ خب این که دوکیه. C شرطش این بود که حرف آخر یا ما قبل آخر نمیتونه باشه، خب پس اینم نمیتونه باشه. دی شرطش این بود کدهایی که به کار رفته لازم بود، خب اینجا آن به کار نرفته، پس دی هم اوکیه. ای هم که نمیتونست بیا، چون ای در صورتی میتونست آخر باشه که توش بی باشه، پس اینم هیچی، پس فقط شد بی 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 و دی دی دی، پس میشه دوتا. 11 شد گزینه یه دو. خب این دوتا رو که حل کردیم، بریم سراغ سوال 12 و 13. چرا دی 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 درسته؟ چرا گفته که در کدهایی که در اون آب کار رفته باید دی وجود داشته باشه. نیزم آورده، یعنی جای دیگه هم میتونه بیاد ولی تو اونا لازم است وجود داشته باشد. این جاهای دیگه هم میتونه استفاده بشه، اونجا هم میشه. خب آ نیازیست به کار بره. بچه آ اگه به کار بره دی باید حتما به کار بره، ولی نه اینکه دی اگه به کار رفت آ باید بیاد، همچین چیزی نه. گفته دی در کدهایی که آ در آنها به کار رفته نیز لازم است وجود داشته باشد، یعنی تو اونایی که آ توشون هست دی باید بیاد، نه اینکه هر جای دی اومد آ هم باید باشه. همچین حرفی درست نیست.
پس اون شرط 4 رو خوب متوجه نشده بود. اون نیز خیلی مهمه. یک نیز بچه ها اینجوری سوال رو اشتباه و درست میکنه. خب خب به بچه گفته کدی به صورت CC BB EAD است. با هر یک از تغییراتی که در زیر آمده است می تواند به کد دیگری تغییر یابد. به جز یکی از آنها این تغییر غیر ممکنه. پس یکی از اینا فقط تغییر یابد به جز یکی از این. یکی از اینا تغییر اگه پیدا کنه غیر ممکنه. بقیهش ممکنه. خب این گفته E رو به جای D بذارین. خب اگه من ای رو به جای دی بذارم چی میشه؟ میشه CC BB EAE. خب اتفاقی که میفته چیه؟ ما خوندیم که اگر آ بیاد بایستی دی هم بیاد. الان دی هست شده، پس این همینه که اونی که نمیشه همینه. حالا بریم دو رو چک کنیم. قرار دادن دی به جای بی ها، خب کدومون میشه CC DD EAD. خب آیا این شرط های ما رو نقض میکنه؟ بذاری من شرط ها رو بیارم اینجا برای خودم. گفته آ نمیتونه حرف اول باشه که نیست. بی در کدها ظاهر شود باید بیش از یه بار بیا، خب بی که نیومده. سی حرف آخر یا ما قبل آخر نمیتونه باشه، خب اینم که نیست. دی در کدهایی که آب کار رفته باید وجود داشته باشه، خب این که هست. ای نمیتونه آخرین حرف باشه مگر اینکه بی اومده، خب ای هم آخرین حرف نیست. پس ببینید بچه این درسته، این درست بود. سه رو نگاه کنید. قرار دادن ای به جای اولین سی، خب این شرطش این بود که آخرین حرف نمیتونست باشه. سی هم شرطش این بود که حرف اول آخر. پس اینم اتفاقی نمیفته، کدمون درسته. تغییر محل ای به سمت راست دی، یعنی ای بیاد آخرین حرفمون بشه. ای اگه بیاد آخرین حرفمون بشه باید به شرطی باشه که بی وجود داره. خب بی هم وجود داره، پس هیچ مشکل ایجاد نمیکنه. پس دو سه چهار ممکنه، ولی یک اگه اتفاق بیفته کد ما غلط میشود. بریم سوال 13. گفته کدام یک از موارد زیر را که کد صحیحی نیست میتوان با تغییر حروف درون آن به یک کد صحیح تبدیل کرد؟ ببین بچه ما اول باید بگردیم دنبال اونی که صحیح نیست. خب بیاین یک رو نگاه کنیم. بی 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 آ دی. آ شرطش این بود که حرف اول نباشه که نیست. دی شرطش این بود که اگه آ بیاد دی هم بیاد. بی هم باید بیشتر. خب پس
این کد یکمون صحیحه، گفته کدام یک کد صحیحی نیست که حالا بشه تر. پس یک هیچ. دو، ای شرطش این بود که حرف اول نمیتونه باشه، بس اینه که مشکل داره، همین دوه مشکل داره. بریم بقیه چک کنیم. سه، فعلا دو ایراد داره، ممکنه دو تا ایراد دار داشته باشه. سه، سی آ، سی حرف اول آخر نمیتونه بود، آ نباید حرف اول باشه که نیست. دی وقتی میاد که آ بیاد، ای هم حرف آخر نمیتونه. خب بس اینم درسته، سه هم درسته، اصلا کد صحیحه. دی آ بی سی بی، آ اومده پس باید دی بیاد، آ حرف اول نیست درسته، بی دوبار اومده، سی هم حرف آخر یا ما قبل آخر نمیتونه باشه. خب پس اینجا میبینیم که ما دو تا غلط داریم، درسته؟ حالا گفته کدوم رو میتونیم با تغییر حروف در، پس ما الان بین دو و چار گیر کردیم دیگه، درسته بچه ها؟ بین گزینه دو و چار، من الان جواب شما رو میدم همه بین دو و چاره. خب ببینیم کدوم رو میتونم با تغییر حروف درون آن به یک کد صحیح تبدیل کرد. خب کدومش رو میتونیم تغییر بدیم که کدمون صحیح بشه؟ آها یه مشکلی هست بچه ها، این که این کوز دومون درستش این بوده، من حدثم این بود که A B C D E بوده، یعنی این درستش این بوده A B C D E، این به اشتباه این چیزی که البته درسته دیگه، نه دیگه من آها نه درسته، هیچ بچه من فکر کردم اشتباه تایپ شده. خب این دوتا هم بود. خب پس ببینیم بچه ها بین دو و چار یک حرف رو ما باید تغییر بدیم که ببینیم کدومون درست میمون. نظراتتون رو بخونم اکثرا ها سفر بریم بالا که دیده بشه. خب بین دو و چار ما باید یکی رو تغییر بدیم که این اتفاق بیفته دیگه، درسته؟ بیشتر بچه ها نظرشون رو دوه، بعد یک نفر میگین قطعا چهاره. ببینیم بچه ها مشکل دو چی بود؟ بیایم مشکلها رو بررسی کنیم. مشکل دو این بود که یکی این که بی یه بار اومده پس شرط دو مشکل داره، یکی هم این که ای حرف اول اومده پس شرط یک هم مشکل داره. چهار مشکلش چی بود؟ چهار مشکلش اینه که بی که دو بار اومده که هیچی، سی حرف ما قبل آخر اومده پس شرط سه مونه که ایراد ایجاد میکنه، درست شد؟ ای هم که حرف اول نیست، دی هم که وقتی ای میاد باید بیاد. ببینیم بچه ها گفته میتونم با تغییر حروف درون آن به یک کد صحیح تبدیل کرد، یعنی همین حروفی که وجود داره. خب من اگه بیام سی رو جاشو عوض کنم یا یه حرف دیگه جاش بذارم درست میشه. پس بهترین باز بین بد و بدتر یا بین گزینه خوب و گزینه خوبتره، من تشخیص میدم که گزینه دو بهتره. چرا؟ چون دو تا ایراد داره، شما یک ایرادشو میتونید برطرف کنید، بالاخره حرفشو تغییر بدین یا جابجا کنید، دو تا ایرادو که نمیتونید برطرف کنید، درست شد؟ خیلی بریم سراغ سوال 14. کدام یکی از مواردی را با تغییر حرف x به یکی از 5 حرف موجود میتونم به یک کد، پس به جای x بچه باید یه حرفی بذارید. یک دقیقه دیگه زمان داریم، این سوال آخرمون. خب ببینیم بچه ها گزینه یکمون C X A C D، درسته؟
خب با توجه به این چیزایی که اومده، چون سی حرف ما قبل آخره، پس ایکسمون باید بی باشه قطعا، چون بی اگه می اومد سی میتونه حرف ما قبل آخر باشه. اگه ایکس بی باشه من باید دو تا بی داشته باشم که ندارم، پس این غلط شد. گزینه دو چی میگه؟ گزینه دومون ایکس سی سی آ ای. خب چون آ داریم ما قطعا باید دی داشته باشیم، پس ایکسمون میتونه دی باشه، درسته؟ بعد اینکه سی هم داریم، سی رو به خاطر آ داریم، ای رو که میتونست آخر بیاد وقتی بی میداشتیم فکر کنم. آره، مگر این پس ای چون آخر اومده ما باید بی هم داشته باشیم، پس ایکس باید هم بی باشه هم دی. خب نمیتونه دوتا چیز باشه که. خب پس اینم غلط، اینا زبدره، با این چیز قاطی نکنید. من اینا رو تو این چیز میذارم که اینا قاطی، این ایکس، بیان ایکس ها رو میتونم قشنگ بنویسیم. خب سال گزینه سمون x e a b b. خب چون آ داریم ایکسمون باید دی باشه، ای حرف ما قبل آخر نمیده، بیام دوباره اومده. خب پس فعلا این گزینه سه درسته. چهار رو بیام چک کنیم، c a x e e. خب از اونجایی که آ داریم پس ایکسمون باید دی باشه، و احتمالاً با توجه به این که ای حرف آخر اومده مثل همین گزینه اینجا گزینه دومون، بی هم باید داشته باشیم. پس باز من اینا رو ایکس ها رو اینجوری نوشتم، پس این ایکس، اینم ایکس، پس این گزینه چهار هم نمیتونه باشه. پس گزینه ای که درست شد گزینه سه بود. سال 14 شد گزینه سه. برید بچه آزمون رو بهتر کنیم. خب گفتین 14 غلطه، نه 14 درست بود. های مختارزایی گفتین 14 13 اگه ایراد داره، اگه متوجه نشدین یه پیام تلگرام به من بدین، با هم رو سال 13 صحبت کنیم بچه ها. اگر نه که خب بازار بازپخش رو ببینید و ببینید که چرا شد 13، 13 شد گزینه 2. خیلی خوب، خب وقتی گرسون بچه تموم شد، جلسه بعد پس آزمون داریم. حالا شیوه آزمون رو بهتون اطلاع میدیم که به چه شکل میشه. امیدوارم که موفق باشید و هم خودتون هم خانوادتون سلامت باشین. خدا نگهدارتون.